پروردگارا سپاس، پروردگارا سپاس، پروردگارا سپاس برای باران، برای قطره قطره دانه های باران. پروردگارا به اندازه فراوانی قطرات باران سپاس. پروردگارا سپاس که دعاهای ما را مستجاب کردی و باران رحمتت را بر ما نازل کردی. پروردگارا سپاس برای همه نعماتت. پروردگارا سپاس که امروز زنده‌ام، چشم بینا دارم و قطرات بارانت را می‌بینم. پروردگارا سپاس که امروز میشنوم و صدای لطیف نوازش کننده بارانت را میشنوم. پروردگارا سپاس به خاطر همه نعمت‌هایی که به من داده ای و میبینم. پروردگارا سپاس به خاطر همه نعمت‌هایی که تو به من داده ای و من نمیبینم. پروردگارا سپاس به خاطر همه رحمتت، به خاطر همه رأفتت، به خاطر همه مهربونیت. پروردگارا سپاس گزارم که باز هم باران رحمت بر ما بارید. سپاس گزارم خدایا، شکرت، خدایا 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 شکرت. پروردگارا از تو تقاضامندم به اندازه دانه دانه این قطرات باران بر سر تمام مردم دنیا رحمت و نعمت و ثروت و فراوانی نازل کن. به حق این باران هر کس هر کجای این دنیا دست به دعا شده و نیتی بر دل دارد، دعایش را مستجاب کن. پروردگارا به مردم سرزمین من رحم بفرما و رحم کردن را به ایشان بیاموز. پروردگارا سپاس گزارم، سپاس گزارم، سپاس گزارم برای باران زیبای پاییزیت. شکرت خدا.